چرا ما عاجزیم از تربیت بچه ها و جوانامون، ولی جبهه و دفاع مقدس که بحث شهادت رو پیش میکشید، عالی ترین نوع حیات رو همه آدم تربیت کرد. چون ما مسخره بازیشو در آوردیم، اینجوری دین شروع میکنن. تو نوجوان رو نمیبینی چجوری اهل شور عالی انسانی است. روانشناسا میگن حدود سن 14 سالگی همه ابناء بشر این سوال براش پیش میاد: من چرا خلق شدم؟ من چرا آفریده شدم؟ من میگم سر بچه رو نبر، خفش نکن، این سوالشو بهش میدون بده. تحمیل لازم نیست بکنی، تعلیمم نمیخواد بدی. به پیغمبرش فرمود انما انت مذکر، تو فقط یادآوری کن، تلنگر بزن، این میاد بیرون خودش. و وقتی که نوجوان فیلسوفانه ترین و عارفانه ترین سوال رو تو 14 سالگی براش پیش میاد، خدا همینو احساساتی آفریده. چرا نوجوان در آغاز فیلسوفانه ترین سوال حیات خودش و آغاز دینداریش احساساتی آفریده شده؟ چون باید با احساسات و شور انقلابی شروع کرد رفتن به سمت دین رو. چرا یه جوری دین رو درس میدی که هیچ آتشی شعله ور نمیشه در جان نوجوان؟ چرا؟ این احساسات رو خدا اضافی گذاشته، نفهمیده گذاشته. تو بلد نیستی، نمیفهمی باش چی کار کنی. حرفایی که مال سن 40 سال دم مرگه برمیداری به این نوجوان میگی میخوای دیندار بشه. آتشش بزن. اون کوه آتش فشانه. خدا درست آفریده. احساسات نوجوان کجا باید صرف بشه؟ ببخشید این یکی اضافه بودن، شما اونو در نظر نگی. ببرش سر یه کلاس نرم آسته دور آسته بیا، اینجوری دین رو آروم بهش یاد بده. خدا نوجوان رو چرا احساساتی آفریده؟ چون دین با احساسات شروع میشه. ببخشید همون دینی که با فیلسوفانه ترین سوال شروع میشه: من چرا آفریده شدم؟ میخواد سر از حیات خودش در بیاره. پاسخ سوال من چرا آفریده شدم چیه؟ میدونید اکثرا بهش غلط جواب میدن و اکثر جوونا هم قانع نمیشن. بعد 10 سال میگه راستی من چرا آفریده شدم؟ اگه من نیافریده شده بودم چه اشکالی داشت؟ گفت من چرا آفریده شدم؟ آفریده شدن رو حیات رو براش توضیح بده. اون میدونی حیات چیه؟ توضیح که دادی میگه نمیخواد بگی من چرا آفریده شدم. چقدر خوب شد من آفریده شدم، چقدر لذت میبرم آفریده شدم. عشق بازی میکنه با حیات، با حیات. راست کی منو آفریده؟ باید کسی منو آفریده باشه. میپرستمش، عاشقش. ربنا ما خلقت هذا باطلا. فاطمه زهرا سلام الله علیها سحر میخواد با خدا عبادت بکنه، فکر میکنه همین سوالی که تو 14 سالگی روانشناسا همه میگن برای همه جا میفته این سوال مطرح میشه، داره جواب میده. از اینجا عشق و آتش و شورش رو شروع میکنه. میدونید که این آیه قرآن زبان حال زهرای مرضیه سلام الله علیها است. گفته میشود شأن نزولش مناجات نیمه شب فاطمه است. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض. رفت تو حیات. یعنی برو تو حیات ستاره ها رو ببین، در مورد حیات فکر کن. ربنا ما خلقت هذا باطلا. اینا رو تو بی خود آفریدی؟ مگه میشه؟ منو بی خود آفریدی؟ منو برای چیز کم آفریدی؟ گفت من چرا آفریده شدم؟ آفریده شدن رو حیات رو براش توضیح بده. او میدونی حیات چیه؟ توضیح که دادی میگه
نمیخواد بگی من چرا آفریده شدم. چقدر خوب شد من آفریده شدم. چقدر لذت میبرم از اینکه آفریده شدم. عشق بازی میکنه با حیات، با حیات. راست کی منو آفریده؟ باید کسی منو آفریده باشه. میپرستمش، عاشقش. اینجا مرکز مقاومت است.